مبدأ رو آزادی می نگرین، مبدأ رو در از خروج بنی اسرائیل می نگرین، نه مبدأی باشه که از هجرت از مکه به مدینه باشه. میلاد فردی خداوند یک فرزند نذاشته، بلکه یکایی که ما چه زن چه مرد فرزندان او هستیم. برای همین وقتی از ما بپرسن در تورات چه گنجیده شده، افسار پنجگانه به چه گونه آمده، ما میگیم که در اصل یک مبنایی بوده در انقلاب بزرگ در تمدن معنوی بشریت، یعنی بشارت آزادی رو آورده. گذشته از این در قبال اون عقب ماندگی تمدنی که در اون روز بوده و فراعنه بودن، یک وقتی شما یک بشارت آزادی رو میارین در تناقض هست. از این رو میتونه یهودی ستیز جوه. از این رو همیشه به دنبال این افراد هستن که بله شما باید فرمان بردار باشین، نمیتونید، هر کسی نمیتونه برای خودش آزادی داشته باشه. وقتی که شما منادی آزادی هستین، یگانگی هستین و برابری هستین، وقتی که آموزنده قوه قانونگذاری هستین و سازماندهی مدیریت ملی رو در نظر میگیرین، آنچه که در تورات آمده ما را به این گونه برمیداره که تورات رهنمون دادگری هست و خانواده مدار و فامیلیزم هستش و مبارزه میکنه با جهل و خرافات و خراف زدائی و حامی مقام زن در جامعه و به خصوص در خانواده هستش، به دنبال راهنمای تندرستی فکر و تفکر و پرسشگرایی هست و همینطور در امور مالی و اقتصادی الهام بخش هست و همینطور الهام بخش هست برای اعلامیه جهانی حقوق بشر، آنچه که بر طبق تعالیم تورات آمده. وقتی که اومدیم آنچه که در 1900 بعد از جنگ جهانی دوم اعلامیه حقوق و برنامه حقوق بشر رو ما میایم دنبال میکنیم و باز میکنیم، میبینیم تا چه اندازه هست مبنای آنچه که بر طبق تورات آمده.